دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و هرگز فکرشو نمی کردم که این یه جمله‌ام چنین محشر کبرایی را بندازه. جنون گرفته بود. وحشیانه فریاد میکشید. سرشو به دیوار میزد. بعد با دستاش با تمام قدرت به جون بخیه‌هاش افتاد. دیوانه‌وار فریاد میزد و تمام هدفش این بود به کلیه اهدایی مجید برسه و اون از تن خودش بیرون بکشه. وحشت کرده بودم و چیزی که میدیدم رو باور نداشتم. سجاها و التماسامم بیفایده بود. از بخیه‌هاش خون فواره میزد. زخمش دست کم 5 سانتی باز شده بود. دستاش غرق خون بود. جانانه اونقدر خودش رو زد و چنگ به صورتش کشید که صورتش غرق خون شد. التماسای انسی خانم و جیغای منیره و مارال هم هیچ تأثیری نداشت. اسفندیارم، عشقم رو مقابل چشمام یه جنازه غرق در خون میدیدم که خودم قاتلش بودم. سرم گیج رفت. دنیا برام سیاه شد و دیگه هیچی نفهمیدم. و حالا 1 ماه از اون روز جهنمی گذشته. روزی که عشقم و زندگیم رو غرق در خون در حال کشیدن نفسای آخر دیدم. برام تعریف کردن که وقتی در مقابل چشمای اسفندیار از حال رفتم چطور در اوج جنون وحشت زده سمتم دویده بود و با وجود خونریزی شدید خودش منو بغل کرده بود و خودش منو بیمارستان رسونده بود و چقدر واسم ترسیده بود و مدام فریاد میکشیده غلط کردم ما خانومم، غلط کردم. اسفندیار من غلط بودن راهش رو باور کرده بود. شاید واسه همینم خدا چش روشنی رو اینطور بی خبر تقدیمش کرد. وقتی تو بیمارستان خبر بارداری منو شنید همون لحظه یه آدم دیگه شد. به قول آزاد انگار آقام یه جفال در آورد، از خودش بار زد و رفت یه جای بهتر. به هوش که اومدم بی خبر از همه چیز دیوانه‌وار فقط سراغ اسفندیار رو میگرفتم. وقتی منو به بخشی که بستری بود بردن در حالی که بیرمق سرم به دست روی تخت بود با دیدنم چنان لبخند زد که حس کردم دنیا چقدر جای قشنگی شده. یادم میاد عمه پیر پدرم همیشه میگفت هیچ شبی شب نمیمونه. و حالا شب ما تموم شده بود. یه مهمون کوچیک ناخونده 2 سانتیمتری که به قول دکتر یه لوبیای کوچیک بود اومده بود غول بزرگ سیاهی رو با خودش ببره. دست روی شکمم گذاشتم. اشکم چکید و خندیدم و زیر لب گفتم پس لوبیای سحرآمیز تویی؟ لوبیای سحرآمیز زندگی ما در حال جوونه زدن و هر روز قد کشیدنه. اسفندیار همه چیزو از سیر تا پیاز برام تعریف کرده و از صمیم قلب ابراز پشیمونی کرد. حالا دیگه قراره با سالار و امثال اون هیچ کاری نداشته باشه. چاقوش رو هم غلاف و به قول خودش تسلیم من کرد. همه چیز تغییر کرده بود و قرار بود بهتر بشه. خانواده‌ام بیشتر اینجا رفت و آمد می‌کردن. سعی می‌کردم دلخوری و کدورتم از مادرمو کنار بذارم. حالا که مادر شده بودم و درد و رنج بارداری رو حس می‌کردم، بیشتر دلتنگ مامان می‌شدم و با خودم فکر می‌کردم حق هیچ مادری صدای بلند فرزندش نیست. واسه همینم سعی می‌کردم با صبوری طعنه‌هاش رو تحمل کنم و خواسته‌های عجیبش رو اجابت کنم. اما این وسط با تمام وجودم از رسم مسخره‌ای به نام سیسمونی و نمایشش متنفر بودم. بحثم به نظرم هیچ معنایی نداشت. 2 نفر تصمیم به داشتن فرزند بگیرن اما دیگران مسئول برطرف کردن نیاز فرزندشون باشن. و با شناختی که از اسفندیار پیدا کرده بودم میدونستم هرگز زیر بار این حقارت نمیره. اما مامان دوباره بابا رو تحت فشار قرار داده بود. حتی از خودم هم درخواست مبلغ بالایی کرده بود تا بتونه به قول خودش یه سیسمونی چشکور کن تهیه کنه. و من مخالف همه این تجملات و این مراسمات بودم. اما میدونستم کوچکترین اعتراضی دوباره منجر به یه مشاجره و اوقات تلخی بین من و مامان میشه. اسفندیار این روزا مشغول ساخت و سازه و به قول خودش میخواد به ساز بفروشی رو امتحان کنه. و من مدام نگران این اختیار تام فرامرز توی نمایشگاهم. اما اسفندیار مدام سعی میکنه خیالمو راحت کنه. امروز از صبح حالت هوا و سرگیجه‌ام به شدت زیاد بود. و حالا هم که پاسی از شب گذشته بود همچنان ادامه داشت. اسفندیار خواب بود. بیتاب سر جام نشستم. تنگی نفس هم یکی از ارمغانای تازه بارداریم بود. از شدت درد و تنگی نفس بغضم گرفته بود. انگار تو خواب متوجه حال بدم شد که با وجود خواب‌آلودگی و خستگی زیاد بلند شد و مدام و آروم شروع به ماساژ کمرم و شونه‌هام کرد و دلداری میداد. و همونطور که پشتم نشسته بود و آروم آروم بوسه به گردنم میزد، شعری که میدونست دوست دارم و آهسته آهسته همزمان برام زمزمه میکرد. عقب رفتم. سرم روی سینه‌اش گذاشتم و با اون آروم شروع به همخونی کردم.
تو که ماه بلند آسمونی، منم ستاره میشم پیشت میشینم. تو که ستاره میشی پیشم میشینی، منم ابری میشم رو تو میگیرم. تو که ابری میشی رو ما میگیری، منم بارون میشم شرشر میبارم. تو که بارون میشی شرشر میباری، منم سبزه میشم سر در میارم. و همینطور که میخون دستش رو روی شکمم گذاشت و گفت فینگیله بابا، نه تو اذیت مزیت نکن. کلامون تو هم قراقاتی میشه ها. آخ که چقدر این شوخ طبعیشو دوست داشتم و تو هر حالی که بودم با این حرفا و شیرین زبونیاش حالم بهتر میشد. با خنده گفتم بهش یاد ندی بهم بگه ننه ها. قهقه زد و گفت مگه چشه؟ میشی ماه ننه. من جان ننه دارم، بچم ماه ننه. کاش این شبا، این خنده ها، این امیدا با همه درد و نگرانیاش هرگز تموم نشه. پسرکم، امروز همراه صدای قلبت به من خبر دادی که من مادر یه شازده پسر شدم. 4 ماه رو با همه سختیاش طی کردم. روزایی که از شدت تهوع و سرگیجه حتی نمیتونم جوره آب بنوشم یا روی پام بایستم. خواب آلودگی، خستگی مفرط، زودرنجی و فشارهای روانی ناشی از هورمونای بارداری رو تحمل کردم. بارداری اصلا اتفاق ساده‌ای نیست. تعداد موهای سفیدم روز به روز بیشتر میشه. چشمام گود افتاده. دیگه به راحتی خنده رو لبم نمیاد. این روزا حتی توان شونه کشیدن موهامم ندارم. انگار اصلا یه آدم دیگه شدم. اما همه این درد و رنجا در مقابل نگرانی هام واسه سلامتی بچم هیچ هستن. مدام نگرانم که مواظب خودم نباشم و کمکاریام باعث بشه طفل بیگناهم آسیب ببینه. از اینکه نمیتونم درست غذا بخورم غمگینم و خیال میکنم شاید مادر خوبی نیستم و حالا طفلم گرسنه و بیجون مونده. هر بار فکر میکنم اگه یه مرتبه مثل هزاران زن دیگه دچار سقط جنین شم، آیا میتونم تاب بیارم؟ اگه بچه‌م با مشکل به دنیا بیاد، اگر همه این اگرها باز در مقابل اگر بزرگ مغز و روحم هیچه. اگه برای دعوتش به این دنیا خودخواهی و اشتباه کرده باشم چی؟ من خوب میدونم دنیا دیگه جای خوب و امن و قشنگی نیست. اگه طفلم خوشبخت نشه، اگه عرضه رفاه و تربیتش رو نداشته باشیم، اگه ما دوتا پدر و مادر خوبی نباشیم، و همه این اگرها لذت خوشحالی از حس مادر شدن رو از من میگرفت. اما هر شب که اسفندیار خسته از سر کار با امید به خونه میاد و میبینم که چقدر از نظر جسمی و روحی و همینطور سلامت شغلیش بهبود پیدا کرده، خدا رو برای حضور این مهمون ناخونده کوچیک 1000 بار شکر میکنم. امشب به خاطر خوردن چند تا بادوم زمینی دچار حساسیت شدیدی شدم. هر 2 تا پام از قسمت زانو به پایین از شدت کهیر و تورم شبیه مخمل قرمز شده بود. به شدت میخارید. با گریه پاهامو دراز کرده بودم و با هر بار خاروندن حس میکردم یه لایه از پوستم در حال از بین رفتنه. اما به خاطر سلامت بچم نمیتونستم قرص بخورم. انسی خانوم عرق کاسنی به خوردم میداد. جان ننه برام تخم مرغ میشکست و معتقد بود هاش خانوم مادر مجید جردن صبح که به اینجا اومده منو چش زده. اما من هر لحظه حالم بدتر و بدتر میشد. منتظر بودم اسفندیار بیاد و سری دکتر بریم. وقتی رسید اونقدر نگران دست باشه بود که کلمات رو گم کرده بود. کنارم نشست. شروع کرد نوازش پاهامو، سرمو روی سینه‌اش فشرد و موهامو بوسید و گفت دردا تو فرق سرم ماه اسفندیار. اش ریختم و گفتم الان یعنی بچه‌مونم داره عذاب میکشه و میخوره؟ پسره بی حیا غلط کرده بخوره. میونه گریه مثل همیشه هنر خندوندنمو داره. چند بار پیاپی گونمو بعدم لبامو بوسید و گفت الان میبرمت بیمارستان، توی چشم هم زدن شفا حاصل میشه. اما لازم نبود. دیگه هیچ بیمارستان و هیچ دکتری لازم نبود. وقتی خودشو آغوششو داشتم. نیم ساعت کمتر طول نکشید که حالم کامل خوب شد و این معجزه عشق و آغوش اون بود. حالا کنارم نشسته بود و کباب برام لقمه میکرد و خودش دهنم میذاشت. صدای داد و فریاد عزت و مریم امشب از هر شبی بیشتر شده بود. هرچند که کل خونه به مشاجره های هر لحظه این زن و شوهر عادت کرده بودیم. اما اینکه وقتی میدونستن اسفندیار خونه است اینطور صداشون رو بالا برده بودن واسه هممون عجیب بود. اسفندیار صبوری میکرد و منم ازش خواستم توی مسائل زناشویی دخالت نکنه. اما صدای فریاد و فحشای رکیک مریم که اصلا در حد یه زن نبود توی کل خونه پیچیده بود. اسفندیار دیگه طاقت نیاورد. عصبی بلند شد و از اتاق بیرون رفت. دنبالش دویدم. وقتی به در اتاقشون کوبید، عزت وحشت زده در رو باز کرد. متوجه خودداری اسفندیار بودم که سعی می‌کرد با آرامش برخورد کنه. با تشر گفت: صدای زنت 7 تا محله رو برداشته. اگه نمیتونی ساکتش کنی، بدم زبونشو ببره. مریم هراسون و شیون کنون از اتاق بیرون اومد.
به سر و صورت خودش میکوبید و یه طوری شلوغ کرده بود که کسی اصلا نمیفهمید مشکل و حرف حسابش چیه. اما صبح همون شب ساکشو بست و همراه بچهش قصد ترک خونه رو کرد. لحظه خروج از خونه اسفندیار متوقفش کرد. اشاره کرد بچه رو به اون بده و جمله‌ای گفت که همه ی تنمو لرزوند. اختیار رفتن و موندنت با خودت، اما اختیار بچه با باباشه. منم همه کاره باباشم. بچه ما خونه کسی جز خودمون، بانون کسی جز خودمون بزرگ نمیشه. تا بچه رو گرفت و در رو باز کرد و گفت به سلامت. از مریم هیچ وقت هیچ کسی دل خوشی نداشت، اما بغضش توی اون لحظه رو هیچ وقت فراموش نمیکنه. صدای گریه های بچهش قلبمو لرزوند. برادرای مریم از شرکا و رفقای درجه یک سالار بودن و بعد از دادخواست جدایی مریم کینه و عداوتشون با اسفندیار 100 برابر شده بود. و چیزی که منو بیشتر از هر چیزی دچار وحشت میکرد رفاقت فرامرز با جمشید، برادر کوچیک مریم بود که از مراسم افتتاح ورزشگاه این آشنایی و صمیمیت شروع شده بود و ظاهرا روز به روز بیشتر میشد. هر بار که فرامرز تماس میگرفت و از عرضه و به قول خودش بعض توپ جمشید و برادرش میگفت، وحشت به جونم میافتاد. و این وحشت وقتی بیشتر شد که فرامرز علنی اعلام کرد دیگه علاقه‌ای به کار با اسفندیار نداره. نمایشگاه رو با کلی بدهی مالی بی حساب و کتاب بی هیچ توضیح رها کرد و فقط شرمندگیش برای من در مقابل سکوت اسفندیار که این روزا در فشار شدید مالی بود باقی موند. هرچی بیشتر از این دفتر خاطرات میخونم پرونده واسم مجهولتر و ترسناکتر میشه و وحشتناکترین حس این روزام فشار عجیب بالادستیا برای بستن پرونده و عدم تحقیق بیشتره. عجیبه. این پرونده برام به شدت عجیب شده. شوکه از دست دادن مجید صبر ایوب، این نفوذ و احترام سالور تو ارگانهای دولتی، صدور سریع حکم اعدام اسفندیار صفاری، گم شدن مهریماه مرتضوی و پسرش، همه اینا یه زنجیر قطور دور مغزم ساخته که کمتر بفهمم. تنها چاره‌ام پیدا کردن مهریماه مرتضوی بود. این زن اهل دروغ نبود و محال بود که اگه حضور داشت در مقابل اعدام اسفندیار سکوت پیشه کنه. سراغ بقیه اعضای خانواده رفتم. همه سکوت کردن. مادر اسفندیار تو حال خودش نبود. هنوز فرزندش اعدام نشده در حال شیون و عزاداری بود. هیچ کدوم از اعضای خانواده‌اش حرفی نمیزنن و چشماشون پر از ترس و عجزه. اما زنی که چشم نداره، انسی خانم، تنها با یه جمله در لحظه خروجم منو مصمم میکنه که هر طور شده مهریماه مرتضوی رو پیدا کنم. صداش میلرزید وقتی میگفت اون دختر و بچه‌شو نجات بدید. راضی کردن ما فوقم واسه پیدا کردن مهریماه مرتضوی کاملا بیفایده است. هیچ حکم رسمی صادر نمیشه و من مجبورم شخصا این پرونده رو پیش ببرم. هر جا رو که به عقلم میرسید جستجو کردم، اما هیچ رد پایی از اون پیدا نمیکنم. و دوباره رفتم سراغ دفترچه خاطرات. عدم همکاری اسفندیار با سالور باعث یه ضرر مالی بزرگ برای اون شده بود و این ضرر هر بار توسط سالور و برادر مریم بیشتر میشد. بدهیای نمایشگاه هم باعث شده بود که اسفندیار مجبور بشه نمایشگاهش رو بفروشه. تنگی نفس شدیدم از عوارض روزای اخیر بارداریم بود که دکتر معتقد بود استرس و فشار عامل تشدید این مشکلم شده. شب و حس خفگی شدید داشتم. اسفندیار بیچاره هم از نگرانی من یه شب خواب درست نداشت. دلم واسش میسوخت. صبح تا شب پی زحمت بود و شبا هم از دست من خواب نداشت. بعضی اوقاتم به حدی سوزش معدم زیاد میشد که احساس میکردم گلوله از آتیش بلیدم. و میونه این همه گرفتاری مامان به تنها چیزی که فکر میکرد یه سیسمونی فاخر بود. هیچ کدوم از وسایلی که مامان تهیه کرده بود هیجان زدم نمیکرد. فقط صبحها با عشق به کامیون پلاستیکی قرمز بزرگی که اسفندیار یه شب با ذوق به خونه آورده بود نگاه میکردم و از حرکت پسرم توی شکمم متوجه ذوق اونم میشدم. جمعه ظهر اسفندیار اونقدر خسته بود که برای ناهارم بیدار نشد و تا نزدیکی‌های عصر خواب بود. حوصله‌ام سر رفته بود و توی حیاط مشغول بازی با دختر عزت و مریم بودم. چند باری با اسفندیار صحبت کرده بودم که این بچه رو به مادرش بده، اما معتقد بود مادری که یه بار سراغ بچه‌شو نگرفته لیاقت مادری نداره. حقیقتاً واسه خودمم عجیب بود که مریم چطور دلتنگ نمی‌شد و نمی‌خواست که بچه‌شو ببینه. منیر گوشه ی حیاط مشغول کوتاه کردن موهای جانانه بود و حالا که میدونستم چقدر مادر شدن و به دنیا آوردن یه موجود زنده سخته، بیشتر قدرش رو میدونستم و دوستش داشتم. و همینقدر که این زن اسفندیار رو برای من زاییده بود باید تا آخر عمرم سپاسگزارش میبودم. مارال این روزا اصلا با من حرف نمیزد و فقط هر بار منو از دور میدید واسم پشتش نازک میکرد و این اواخرم شنیده بودم که آزادو تهدید کرده به خودکشی.
و این آخرین حربه مسخرش بود. بیچاره آزاد هراسون نیمه شب به سراغم اومد و پیامک تهدید مارال رو نشونم داد. دستشو گرفتم و گفتم اصلا جوابشو نده آزاد. ببخشید اینو میگم، اما یه ضرب المثل هست که میگه سگی که واق واق میکنه گاز نمیگیره. کسی که واقعا قصدش خودکشی باشه هیچ وقت نمیگه و میره انجامش میده. مارال فقط میخواد تحریکت کنه آزاد. و همینم شد. نه تنها خودشو نکشت بلکه تصمیم گرفت فردا یه مرتبه موهاشو با یه مدل عجیب دیگه درست کنه و لباسای جستر و وقیح‌تر بپوشه. چقدر این دختر که به نظرم روزی خیلی زیبا بود، این روزا منفور و کریه به چشم می اومد. انسی خانوم با یه ظرف پر از گندم برشته و برنجک مورد علاقه‌ام به جمع ما توی حیاط پیوست. منیره روی لگن سرب گرفته بود و جانن محلی میخوند و دختر مریم خیلی شیرین میرقصید و بقیه هم دست میزدیم و میخندیدیم و اصلا حواسمون به اسفندیار که توی اتاق خواب بود نبود. و البته اصلا توقع نداشتم یه مرتبه اونطور عصبانی از اتاق با چشمای خونالود و خواب زده بیرون بیاد و فریاد بکشه چه خبرتونه؟ عروسی ننتونه؟ همه ترسیدن و سری زیر لب معذرت‌خواهی کردن. اما من بلند شدم و با لحن محترمی گفتم اسفندیار خان، شادی کردن که جرم نیست. شما هم زیادی خوابیدی امروز. اما یهو با تشر گفت شما تشریف بیار اتاق، کارت داریم. مارال زیر لب با نیشخندی گفت حقت فضول خانم. اما من بی توجه به حرف اون سمت اتاق رفتم. فکر می‌کردم اسفندیار مثل همیشه که عادت داره بعد از بیدار شدن بغلم کنه، قطعاً دلتنگم شده و واسه همین صدام کرده. اما با ورودم به اتاق صفحه موبایلش رو سمتم گرفت و گفت این مرتیکه زیقی چرا چکشو نقل نکرده؟ نمیدونم پیام از طرف کیه، اما حاوی این خبره. چکی که واسه جردن نوشتی پاس نشده. به اینجای خاطرات مهریماه مرتضوی که میرسم دوباره چند برگه مشغول توی دفتر این بار منو از این مطمئن میکنه که مهریماه مرتضوی روزای تاریکش رو یا ثبت نمیکرده یا بعداً از صفحه تاریخ پاک میکرده. جای کنده شدن برگه ها عصبی میکنه. این بار دومه که وقتی اسمی از مجید میاد صفحات از دست میرن. امروز به خاطر بازجویی بدون حکمم از مریم قندهاری همسر سابق عزت از جانب مقام مافوقم توبیخ شدم. حالا خوب میدونم باید به دنبال قاتل واقعی فقط و فقط حوالی سالو رو برادرای مریم قندهاری بگردم. امروز تنها راهی که به نظرم رسید صحبت با وکیل تسخیری اسفندیار صفاری بود. پسر جوون تازه کاری که انگار حوصله حرف زدنم نداشت و من با خودم مدام فکر می‌کردم بیچاره همه موکلایی که قرار تو وکیلشون بشی. تنها حرفش این بود که موکلم مایل به اجرای هرچه سریعتر حکمه و از من کاری بر نمیاد. به سختی تونستم رازیش کنم برام کاری کنه. از اون خواستم در ملاقات بعدیش با اسفندیار اعلام کنه یکی از اعضای نزدیک خانواده‌اش گم شده و شخصی با اون تماس گرفته و تهدیدش کرده به جرم اینکه وکالت اسفندیار صفاری رو قبول کرده و در جهت تبرئه‌اش داره کار انجام میده، جون کسی که گروگان گرفته رو به خطر انداخته. و از اون خواهش کردم از اسفندیار بخواد آدرسی، نشونی و یا حداقل اسمی از کسی که به اون مشکوکه در اختیارش قرار بده. مرحله دومم دیدار با خانواده مقتول فرامرز مرتضوی بود. پدرش به خاطر سکته‌ای که رد کرده بود حال و روز خوبی نداشت و اصلا مایل به صحبت کردن نبود. مادر و خواهرش هم راضی به همکاری و صحبت نمی‌شدن. مادرش فقط کلمه قصاص رو مدام تکرار می‌کرد. هر چقدر تلاش کردم قانعش کنم جون دختر و نوش در خطره، فقط با سردی گفت اون دختر من نیست. اون فقط زن یه قاتل کثافته. اصلا قاتل پسرم مهریماهه. دستم از هر راه و بیراهه‌ای کوتاه بود. فقط دلخوش مردونگی اسفندیار بودم که به خاطر نجات خانواده وکیلش یه نشونه در اختیارمون قرار بده. و باز دوباره میرم سراغ دفترچه مهریماه و صفحه‌ای که دقیقاً بعد از اون ورقای پاره شده از دفتره. اما چون نمیدونم توی اون صفحات چی بوده و چه اتفاقاتی افتاده، کمی برام نامفهومه. اما باید بخونم تا دستم بیاد ماجرا از چه قرار بوده و شاید این میون سر نخی به دست بیارم. 2 روزه که از اون خونه بیرون زدم. فرار کردم. به پنجره زنگ زده بدون پرده اتاق چش دوختم. انگار تاریکی با 2 دست بزرگ سیاهش خیال داره از همین پنجره وارد اتاق نمور مسافرخونه بشه و منو واسه همیشه تو خودش ببله. از شدت ضعف تمام بدنم میلرزه. طفل بیچارم هم یه گوشه از شکمم جمع شده و انگار اونم مثل من پناهی جز تنهایی و بی کسی نداره. من یه مادر به درد نخورم، کسی که با خودخواهی و بیفکری تمام موجود بیگناهی رو به این دنیای کثیف دعوت کرد. کسی که حتی از هویت واقعی شوهرش، پدر بچه‌اش خبر نداشت. از خودم متنفرم. از خودم که امروز چند باری به سرم زد یه طوری این بچه رو قبل از به دنیا آمدنش از بین ببرم. از خودم بدم میاد که بچه‌مو به جرم پسر اسفندیار بودن دیگه دوست ندارم. به جرم اینکه هم خونه اونه.
از خودم که زندم و یه گور ندارم تا از این دنیا گور به گور بشم. از خودم که نه خانواده خوبی داشتم، نه همسر درستی. از دستای خالیم که به زور تونستم کرایه این چند شب مسافرخونه رو پرداخت کنم متنفرم. از معده خالیم و این ضعف شدیدم. از ترسم. از فرارم. از فرارم. از همه تنم که با نامردی مثل اسفندیار هم خواب شدم بیزارم. دلم میخواد با تیغ موکتبری کهنه‌ای که گوشه اتاق مسافرخونه افتاده به جون همه تنم بیفتم و هر جا که اسفندیار لمسش کرده رو از تنم جدا کنم و بعد در خونه خودمو خفه کنم. از اینکه حاملم وحشت زدم. نمیدونم چند ساعت بود به خواب رفته بودم. شایدم بیهوش شده بودم. صدای ضربه‌های محکم به در اتاق رو شنیدم. به سختی چشم باز کردم اما توان بلند شدن و حرکت نداشتم. صدای پیرمردی که صاحب مسافرخونه است و با خشم و ترس میخواد درو باز کنه رو میشنوم. 2 شب تمومه که تو این اتاق بیهوش و بیجون افتادم. واسه همینم پیرمرد شک کرده بود و بالاخره تونست درو بشکنه و وارد بشه. وقتی من رو مرکز اورژانس رسوندن چقدر از گفتن اسم و نشون این وحشت داشتم. از اینکه از این طریق بتونن ردمو بزنن و پیدام کنن. شماره بستگانمو خواستن. گفتم کسی رو ندارم. نمیدونم چرا درد شدید زیر شکمم رو دوست داشتم. خوشحال بودم که فرزند بیچاره‌ام قرار این دنیا و این زندگی کثافتو واسه همیشه ترک کنه. اما نجاتمون دادن. اجازه ترخیص از بیمارستان رو به من نمیدادن. حتی یه ریالم برام باقی نمونده بود که بتونم تصفیه کنم و از اونجا برم. میدونستم اگه با آزاد یا هر کسی از اطرافیان اسفندیار تماس بگیرم قطعاً اونو خبردار میکنن و حالا فقط من یه گزینه داشتم. اما نمیخواستم با اون تماس بگیرم. نمیخواستم ازش کمک بخوام. من هنوزم قانونی همسر اسفندیار و مادر فرزندش بودم و میدونستم نسبت به مجید دشمنی شدیدی داره و این کار رو درست نمیدونستم. هرچند که دیگه تا الان به درست بودن مجید ایمان قلبی داشتم و میدونستم که هیچ نیت بدی نسبت به من نداره. اما چاره دیگه‌ای نداشتم. بیچارگی درد بزرگی بود. به سختی چشم باز کردم. سقوط قطرات سرم اولین چیزی بود که دیدم. به خاطر آوردم قصد فرار از بیمارستان رو داشتم که از حال رفتم. یه عطر غلیظ مردونه توجهمو جلب کرد. سری دنبال عطر سر چرخوندم. مجید روی کاناپه گوشه اتاق نشسته بود. خم شده بود و دستش روی چشماش میفشرد. یادم اومد دکتر روانپزشک بخش اونقدر اصرار کرده بود و برای گرفتن شماره یکی از اقوامم تحت فشارم گذاشت که در آخر مجبور شدم شماره مجید جردن رو به اون بدم. بعد از اونم قصد فرار کردم و میخواستم قبل از اینکه مجیدو خبردار کنن از اونجا فرار کنم. اما بیهوش شدم. با اولین تکونم سری سر چرخوند و با نگرانی نگام کرد. بعد بلند شد و سمتم اومد. مهریما، حالت خوبه؟ چشمامو به سختی روی هم فشردم. طاقت دیدن صورتش رو نداشتم. ازش ناراحت بودم. تمام این مدت خیانت اسفندیار رو میدونست و از من مخفی کرده بود. اصلا چرا شماره اونو به دکتر دادم؟ چرا اینقدر این روزا اشتباه میکنم؟ دوباره صدام زد. چی کار کردی؟ چرا رفتی؟ چی شده آخه؟ اسفندیار بیچاره داره دیوونه میشه. چشمامو باز کردم و با همه بیرمقیم به سمت شمله ور شدم. یقه‌شو تو دستم گرفتم و ناله کردم. اون آشغال بیچاره نیست. بیچاره منم که گولشو خوردم. با غمی که توی صداش بود اما در این آرامش گفت آروم باش تو رو خدا. حداقل دلت واسه این بچه‌ی بیگناه بسوزه. اینو که گفت زدم زیر گریه و گفتم تو رو خدا کمکم کن. کمکم کن این بچه رو از بین ببرم. نباید به دنیا بیاد. از اسفندیار هیچ بچه‌ای نباید به این دنیا پا بذاره. اخ می‌کرد و عقب رفت و با خشم گفت تو واقعا مهریماهی؟ واقعا خودتی؟ خجالت نمی‌کشی؟ چی باعث شده اینقدر ضعیف و احمق شی؟ باورم نمی‌شد که اینقدر راحت داره بهم توهین میکنه و اینطور با هم حرف میزنه. به سختی بلند شدم و گفتم همه ی حرفاتون رو شنیدم. چیزی واسه پنهون کردن وجود نداره. اون روزی که اسفندیار بهت زنگ زد و اومدی اونجا و اسفندیار باهات درگیر شد همه ی حرفاتون رو شنیدم. من همه چی رو میدونم. کمی جا خورد و عقب رفت و گفت زود قضاوت نکن. سعی کردم فریاد بزنم اما نه صدایی داشتم نه توانی و با صدایی که انگار از ته چاه خارج میشد گفتم چطور میشه یه خائن کثافت رو قضاوت نکرد؟ اون نیاز به قضاوت نداره. از 100 فرسخی معلومه کیه و چه کار است. من احمق و کور بودم. تو هم که میدونستی و کمک کردی بهش و ازم پنهون کردی از اون کثافت تری. دردمندانه و مستحصل گفت باشه من کثافت. باشه اسفندیار اشتباه کرد. خیلی هم اشتباه کرد. اما بفهم دوستت داشت. عاشقت بود. دیوونته. این 3 روز بدون تو داره میمیره. گناه داره. باهاش این کارو نکن. سجه زدم و دستم روی سرم گذاشتم و گفتم بمیره.
کاش بمیره راحت شم از دستش. مجید با صبوری و مهربونی کنارم توی بیمارستان موند و به خواستم احترام گذاشت و اسفندیار رو خبردار نکرد. با اینکه با تمام وجود معتقد بود اسفندیار باید خبردار بشه و از این نگرانی در بیاد، اما وقتی اونا قسم دادم و التماسش کردم اجابت کرد. مجید رفت و از بیرون چند مدل غذا برام خرید آورد، بلکه اشتهام کمی تحریک بشه. اما رو برگردوندم و گفتم لطفاً همشو ببر، حالم بد میشه. با خواهش و التماس برام یه لقمه کباب گرفت و گفت این سهم نقل عموه، تو رو خدا بخور، به خاطر نقلی بخور. با بغض به شکمم نگاه کردم و گفتم بیچاره بچم، بیچاره نقلم. لقمه رو ازش گرفتم. یه لحظه صورتشو که نگاه کردم دلم براش به شدت به درد اومد و بی اختیار پرسیدم آذر الان کجاست؟ جا خورد و کمی عقب رفت. سرشو پایین انداخت و گفت تو دانشگاه MIT آمریکا استاده، یه استاد جوان و موفق. لقمه رو آروم توی دهنم گذاشتم. یه گوشه نشست و به کف زمین خیره شد. دلم میخواست بیشتر بدونم از آذر، از خواهر اسفندیار که حتی اسمش رو هم نمیدونستم. من اصلا خبر نداشتم اسفندیار خواهری هم داشته. واسه همین پرسیدم عاشقش بودی؟ تلخ خندید و گفت تو هم مثل اسفندیار و بقیه فکر میکنی محض عشق و هوس خودم بهش کمک کردم فرار کنه؟ خجالت زده گفتم اون روز که داشتید با اسفندیار بحث میکردید شنیدم بهش گفتی هیچ وقت نخواسته حرفاتو بشنوه. آهی کشید و گفت آذر خواهر اسفندیار بود، هم بازی بچگیم بود، همسایه‌مون بود، یه دختر فوق‌العاده باهوش. با هم درس خوندیم، جفتمون شاگرد اول بودیم تا زمان دیپلم که من رفتم دانشگاه و اون قرار شد به زور شوهر کنه. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. آذر که رفت کنکور داد و بهترین دانشگاه قبول شد، بهش گفتم هر طوریه شرط بذاره واسه شوهرش که بذاره درس بخونه. شوهرش هم اول قبول کرد. آذر روز به روز موفق‌تر میشد. مقاله هاش ترکونده بود. حتی از چند تا دانشگاه معتبر دنیا دعوتنامه واسش فرستادن. اما اون مرتی که زندانیش کرد و دیگه حتی نذاش بره دانشگاه. آره، من کمکش کردم. من به رفیق بچگیم کمک کردم که از یه شوهر آشغال و یه زندگی نکبتبار فرار کنه و بره دنبال استعداد و لیاقتش. آره، من فراریش دادم. حرفش که تموم شد چند ثانیه صبر کرد. اما یهو صورتش سرخ شد و ادامه داد. 3 بار چاقو خوردم از اسفندیار. نمردم. اومد انتقام ناموس بگیره. گفت نمیکشمت، زندت میذارم که بالاخره یه روز بگی آذر کجاست. اما اگه میکشتمم نمیگفتم. یه عمر فکر میکنن محض عشق و هوس و کثافتکاری آذر رو فراری دادم و یه جا برای خودم نگهش داشتم. چقدر صورتش وقتی این حرف رو میزد دردمند و عاجز بود. اما من صداقت رو به وضوح توی کلامش حس میکردم. اون روز سیاهی که از خونه فرار کردم، اسفندیار اونقدر عصبانی بود که مجید اجازه توضیح نداد. ولی من الان سکوت کردم و حرفاشو شنیدم. مثل همون روزی که پشت در اتاق پنهونی سکوت کردم و صحبتاشونو شنیدم و از زبون مجید فهمیدم اسفندیار چه خیانت و جنایت کثیفی در حق من مرتکب شده. از بیمارستان که ترخیص شدم، بغض گلومو گرفته بود که احساس میکردم یه کیسه سیمان بلعیدم و اون سیمان توی شاهراه گلوم تبدیل به سنگ شده. بغض و وحشت از اینکه دیگه سقفی ندارم. حداقل توی بیمارستان ترس تنهایی و بی‌سقفی نداشتم. با اینکه مجید جردن کنارم بود و هوامو داشت، با اینکه چیزی نمیگفت، در عمق چشماش نگرانی رو میدیدم. میخواست کمکم کنه تا سوار ماشینش شم. چند ثانیه عمیق نگاش کردم. مجید جردن امروز چرا اینقدر حتی صورتش و چشماش با مستر جردنی که روز اول دیده بودم فرق داشت. انگار بارون اومده بود و تموم آلودگی ها رو شسته بود و اون شبیه دشت بارون زده شده بود و بوی خاک بارون خورده این دشت از دورم قابل استشمام بود. وقتی دید خیره نگاش میکنم، با لبخند اشاره کرد و گفت سوار نمیشی؟ یه قدم عقب رفتم و گفتم تا همینجاشم سنگ تموم گذاشتی. برادری رو در حقم تموم کردی. نمیخوام بیشتر بهت ظلم کنم. نمیخوام به خاطر خودم. حرفمو قطع کرد و گفت خواهش میکنم مهریما. گفتم یه بار به یه زن شوهردار برای فرار کمک کردی. یه عمر طوق بدنامیش کردنت افتاد و کینه اسفندیار دنبال راهت. حالا هم همونطوره. آخه جز من و تو و خدا کی میدونه چرا تو اینجایی؟ من یه زن شوهر دارم که از بخت بعد اون اسفندیار نامرد شوهرمه.
لطفاً برو که نمیخوام بیشتر از این واسه دردسر درست کنم. کلافه سمتم اومد و گفت به خودت بیا مهریما. اسفندیار داره میمیره از دوریت. میفهمی؟ اون نامردی که میگی شوهرته، بابای بچته، آدمه، عاشق تو. فریاد زدم. توف توی عشقش، توف توی عشقی که اونجور با نقشه و دسیسه و نیرنگ بهش برسی. اصلاً آدم دروغگویی مثل اون چجور میتونه عاشق بشه؟ عشق مقدسه، عشقی که با فیلم به دست بیاد تهش هم باید کات بخوره و هر کی بره سراغ زندگی خودش. مستقیم به چشمام نگاه کرد و گفت کی بهت گفته فقط آدمای درست و حسابی حق دارن عاشق بشن؟ پس آدمای ناحسابی چی؟ اونا حق ندارن. اصلا همین خود من تو اوج آشغال بودنم عاشقت شدم. همون عشق لحظه به لحظه کمکم کرد بخوام آدم باشم، نه واسه به دست آوردن تو، نه هرگز. به خاطر اینکه لایق عشق بشم، لایق عشق کسی شبیه به تو. اسفندیار امروزم اسفندیار اون روزا نیست. اون روزا که تو بهش جواب رد دادی و پسش زدی داغون بود، عذاب میکشید. عصبی قهقه زدم و گفتم خیلی خوبه، توجیه خیلی خوبیه. هر کی جواب رد شنید با اسم اینکه عاشقه هر غلطی دلش خواست بکنه، هر نقشه‌ای دلش خواست بکشه. اون به اصطلاح عشقش رو بیچاره کنه و بعد سوپرمنتور بیاد نجاتش بده. اونو مدیون خودش کنه و تو خجالت و منگنه بذاره که جواب مثبت بگیره. با اخم شدید نگام کرد و گفت اینا رو داری راستی میگی مهریما؟ اگه نمیخوای با من صادق باشی نباش، اما با دل خودت صادق باش. یعنی تو قبل از این ماجراها عاشق اسفندیار نبودی؟ نگو نه که اصلا باورم نمیشه. تو خیلی قبلتر از اینا عاشق اسفندیار بودی، اما به خاطر شرایطش دوست نداشتی باهاش ازدواج کنی. اگه دروغ میگم بگو دروغ میگم. بعدشم اگه واسه مدیونی و خجالت بهش جواب مثبت دادی پس تو هم لایق عشق نبودی. خجالت زده در حالی که کلمات رو پیدا نمی‌کردم گفتم نه، من دوستش داشتم، عاشقش بودم، اما اون روزا خیلی تنها و خسته بودم و اون با اون کارش تو چشمم شد بهترین آدم دنیا و تنها کسی که تونستم به شونه‌هاش تکیه کنم. از خانواده‌ام واسم عزیزتر شد. مجید چرا بهم حق نمیدی؟ وقتی فهمی داداش من واسه سهامایی که خریده از تو رو زور گرفته و پای منم گیره، چرا اگه عاشقم بود کاری نکرد؟ چرا به جاش رفت همون سهاما رو خرید و شکست که برادرم به روز سیاه بشینه، که من بدهکار تو بمونم، که از کار بندازنم بیرون و بدبخت و حقیر شم، بعد بیاد نجاتم بده تا دل من نرم شه؟ این انسانیته؟ که یه مرتبه صداش توی سرم پیچید و اون روزو به خاطر آوردم که اسفندیار صداش میلرزید و میگفت تو نباشی من آدم بدی میشم. چندین و چند بار این جمله‌شو زیر لب تکرار کردم و زار زار گریه میکردم و میگفتم تو بدترین شدی اسفندیار، بدترین. مجید مستعسل با خواهش و تمنا گفت تو مهری ماهی، تو اسطوره قدرتی، تو قوی هستی، از پس بدتر از ایناشم بر اومدی. فرار و قایم شدن بهت نمیاد. بیا برو پیشش، همه اینا رو تو روش بگو. اونایی که خطایی کردن فرار میکنن و قایم میشن. مهریما ازت خواهش میکنم نذار مهر بدنامی به پیشونی خودتو اون مرد بیچاره بخوره. به خدا اسفندیار گناه داره، تنها جرمش عاشقیش بوده. تو کل محل بدنام میشه. برگرد بهش توضیح بده. حداقل بذار بدون تو جریان و فهمیدی و به خاطر این ناراحتی. برگرد حرف بزن، بعد تصمیم رفتن بگیر. بیا ببرمت خونه پدرت، بعد زنگ بزن اسفندیار بیاد همونجا با هم صحبت کنید. با خنده تلخ گفتم اونجا نمیرم. من از اونا فرار کردم و به آدمی مثل اسفندیار پناه بردم. دیگه هیچ وقت اونجا نمیرم. منو ببر خونه اسفندیار، اما نمیخوام کسی بفهمه با تو بودم. تصمیممو گرفته بودم. حق با مجید جردن بود. باید حرف میزدم، باید به چشماش نگاه میکردم، باید مطمئن میشدم از اون متنفرم، باید از زبون خودش میشنیدم که چه ظلم بزرگی به من کرده، چه دروغ بزرگی به من گفته. این شنیدنو برای نفرت نیاز داشتم. من نیاز داشتم از این مرد متنفر شم. من به نفرت برای قدرت بیشتر نیاز داشتم. من شغلمو، استقلال و شخصیتم رو محض خودخواهی اون باخته بودم. مدام با خودم فکر میکنم اسفندیار حتی از فرامرزم خودخواه‌تر و نامردتره. کسی که محض خواسته دلش، محض به اصطلاح عشقش یه انسانو به دام حقارت و فروپاشی بکشه لایق هیچی نیست. تمام طول راه سرم روی شیشه گذاشتم و فقط به خیابونای شش دوخته بودم که میدونستم مقصدش مصلحمه. از این تهران لعنتی و همه آدماش بیزارم. حتی دیگه تکونای بچم توی شکمم برام قابل توجه نیست.
مجید مقابل یه سوپرمارکت توقف کرد و آروم گفت ترافیک سنگینه. میرم آب و وسایل بگیرم تا برسیم اون سر شهر. ضعف نکنی. چیزی نگفتم و اون با غم نگام کرد و بعد پیاده شد. رادیو رو روشن کردم تا از صدای افکارم فرار کنم. شایدم از صدای قلبم که مدام صدای اسفندیار رو تکرار میکرد. ماه خانومم، ماه اسفندیار. اما موج رادیو هم انگار روی موج بدبختی تنظیم شده بود و خواننده هم با زخم صداش ناله میزد و میخوند. باید نفس بکشم تو هوای خودم. باید که سر بذارم رو شونه های خودم. باید که گریه کنم واسه اعضای خودم. شبونه گل ببرم خودم برای خودم. خدای منم باید از این به بعد بالای مزار خودم بشینم و گل باور و عشقم و پرپر کنم. آخه چطور به این دل لعنتی حالی کنم که تموم شد، که اسفندیار و همه باورم یه جا با هم تموم شد. اسفندیار، چطور تونستی این کارو کنی؟ اصلا کی میتونه باور کنه روزی من از تو اینقدر غریبی کنم و تو اینقدر دور و نخواستنی بشی باسم؟ نه، اینا همه دروغه. من احمق هنوزم از تو متنفر نیستم. من هنوزم دیوونه عطر تن تو صداتم. اما نه، من حق ندارم عاشق نامردی مثل تو باشم. قسم میخورم اونقدر از تو نفرت پیدا کنم که به فراموشی بسپرمت و اونقدر آه بکشم که روزگار برای هر دوی ما سیاه‌تر از این بشه. لعنت به تو اسفندیار، لعنت به تو که از من یه زن حقیر، ضعیف، ذلیل و پر از عجز و کینه ساختی. هجوم افکار یه لحظه منو رها نمی‌کرد که بالاخره به محله اسفندیار رسیدیم. با اصرار و خواهش خودم ابتدای خیابون منتهی به خونه از ماشین مجید پیاده شدم. لحظه آخر دوباره با نگرانی نگام کرد و گفت الان عصبانیه. بهش حق بده. اما مواظب خودتم باش. من همین اطراف خونه میمونم. هرچی شد بهم بگو. کافیه یه زنگ بهم بزنی. سری تکون دادم و با قدمایی که به زور میتونستم بردارم خودمو به خونه رسوندم. آه خونه. همین خونه قدیمی سوار در رفته توی بدترین نقطه تهران تا همین چند روز پیش مأمن و تنها مکان آرامش و رویاهام بود. و بیچاره کسی که خونش رو هم ببازه. و این دومین باری بود که بعد از خونه پدری من خونه و سقف بالای سرم رو باخته بودم. خونه خرابم کردی اسفندیار. اصلا تو واقعا خود اسفندیار عاشق بیشه منی که اینطور تونستی همه چیزو با دستای خودت نابود کنی؟ افکارمو پس زدم و دست سردم رو بیرمق چند باری روی زنگ در فشردم. انگار هیچ کسی حتی تو خونه هم نفس نمی کشید. هاجر دختر همسایه چند تا خونه اونورتر با زنبیل خریدش از خونه خارج شد. اما با دیدن من شبیه کسی که جن دیده باشه هینه بلندی کشید. بعد روی صورتش کوبید و دوباره به خونه برگشت و در و پشت سرش بست. برای بار چندم دستم روی دکمه زنگ فشردم. اما این بار صداش آژیر بدبختیام شد. چند ثانیه بعد صدای کشیده شدن دمپایی روی سنگ فرشای حیاط رو شنیدم و در بالاخره برون باز شد. عزت با دیدنم بهت زده عقب رفت و دست روی سرش گذاشت و فقط چند دقیقه تا شروع معرکه طول کشید. آزاد و عزت و دوتا مرد دیگه به زور سعی می‌کردن اسفندیار رو که قصد داشت بهم حمله کنه رو نگه دارن. همه با چشمای پر از سرزنش نگام می‌کردن. جانانه دمپاییشو سمتم پرتاب کرد. با زیر لب نفرینم می‌کرد و مدام میگفت آبروم رو بردی دختر. اسفندیار باید دیگه سیبیلاشو بتراشه. و اون وسط اسفندیار فقط فریاد می‌کشید و می‌پرسید چرا؟ گهگاهی هم فریادش به ناله تبدیل می‌شد و میگفت آخه کجا بودی تو؟ کجا بودی؟ اما من فقط نگاه می‌کردم به اسفندیار، به اهالی این خونه که اینطور نگاه می‌کردن. کنترل اسفندیار از دست مرد خارج شد و سمتم اومد. همزمان با جیغ بقیه زنا انسی خانم خودشو به من رسوند و سپر بلام شد. من اما آروم با لبخندی تلخ ایستاده بودم و فقط نگاه می‌کردم. انسی خانم به اسفندیار التماس می‌کرد و میگفت رحم کن آقا، حامل است. دست انسی خانومو پس زدم و جلو رفتم و به چشمای اسفندیار زل زدم و گفتم بزن، فقط قبلش صبر کن، یه بدهی بهت دارم. و چند ثانیه صبر کردم و بعدش تمام نفرت و بغض و کینم رو جمع کردم و آب دهنم رو به سمت صورتش پرت کردم. همه وحشت زده جیغ میکشیدن و آزاد با چشمای گشاد شده نگام میکرد. اشک میریختم و با خنده میگفتم زنه چند روز نبوده بهت میگم بی غیرت اون کسیه که دختر مردمو میندازه وسط یه گله طلبکار بیرم که بعد بیاد نقش ناجیشو بازی کنه. آره، تو بی غیرت ترین و بی وجود ترین موجودی هستی که توی همه عمرم شناختم و دیدم. همون موجودی که با نقش من و برادرم رو مقروض کرد تا نقش آدم خوبه رو بازی کنه. صورتشو پاک کرد.
احساس کردم تمام غرور و اباحتش تیکه تیکه شده، اما خالی نمی شدم. هر چقدر می گفتم خالی نمی شدم. مشخص بود تازه فهمیده که همه چیز رو می دونم و چرا رفتم، که هیچی نمیگه و به سمت دیگه ای چش دوخته و مردمک چشماش می لرزه. با نفرت ادامه دادم: تو از مردونگی فقط جنسیت و صدای گنده و گردن کلفتشو داری. کمتر از چند دقیقه کل حیاط خالی شد. همه آروم به اتاقشون رفتن و حالا فقط من و اون هستیم و خدایی که میدونه تو دلم چه آتیشی برپاست و چقدر سلول به سلول تنم میسوزه. اولین قطره اشکش چکید. روی دو زانو مقابل پام خودشو زمین زد و میخواست دستمو بگیره که با خشم ازش فاصله گرفتم. با عجز و صدای لرزونی گفت: رومسیاس خانومم، خاک بر سر عالم، منم الان. غلط کردم ما خانومم، غلط کردم تاج سرم. روزی 100 بار به خودم و خودم گفتم غلط کردم. دست خودم نبود. این دل لاکردار حرف حساب حالیش نبود. میخواستت، اما تو نمیخواستی. منم شده بودم توف سربالای خودم. گند زدم، اما به مود قسم روزی نبود بابتش گوش خودم رو نپیچم و نخوام که جبران کنم واسط. من فقط میخواستم فقط یه بار تو چشم ماه آسمونم آدم حسابی باشم. اصلاً آدم باشم. از شدت حقیقه شونه های پهن و مردونش به شدت میلرزید. طاقت این طور دیدنش رو اصلاً نداشتم. احساس میکردم حتی ضربان قلب بچمم توی شکمم بیشتر شده. انگار اونم طاقت این طور زمین افتادن پدرش رو نداشت. مثل من که طاقت زمین خوردنش رو نداشتم. میونه حقیقش سرش رو بالا گرفت و همونطور که مظلومانه به چشمام چش دوخته بود گفت: خانومی کن خانومم، ببخشم. دیوانه وار قهقه زدم و گفتم: تا وقتی که اسم نجس توی شناسناممه و بچه تو توی شکممه نمیبخشمت. وحشت زده نگام کرد و گفت: من بدون شما میمیرم لله وکیلی. گفتم: بمیر اسفندیار، بمیر که مردنت شرف داره. چقدر بیرحم و سنگدل شده بودم که با عشق زندگیم اینطور حرف میزدم. حالم از خودم به هم میخورد و از خودم متنفر شده بودم. التماساش، توضیحاتش، حتی اشکاش هیچ کدوم تأثیری توی تصمیمی که گرفته بودم نداشت و حرفم رو مصمم برای بار چندم تکرار کردم: تا به دنیا اومدن بچت صبر میکنم، تحمل میکنم اسم توی شناسنامه‌ام باشه، اما خودتو نه. میخوام برم یه جای دیگه زندگی کنم، برم سر کار. به تو هم مربوط نیست کجا. بچه‌تم که به دنیا اومد نمیخوامش. آره، من بچه‌ای که از خونه توه حاصل یه نقشه و فریبه رو نمیخوام. میدونم تو آینه تو هم بچه حق پدره. بچه یه عزت و بی مادر کردی، حالا روزگار بچه که خودتو بی مادر میکنه. بعدش هم طلاقم میدی و یه جور گوره تو از زندگیم گم میکنی که انگار از اول نبودی. از اون روز به مدت 3 روز تمام لب به چیزی نزد. وساطت هیچ کدوم از اهل خونه هم فایده‌ای نداشت. من تصمیممو گرفته بودم. همه وسایلمو جمع کردم و در فکر اجاره یه سویت کوچیک تو مرکز شهر بودم. این وسط مجید جردنم درخواست برگشتنم به شرکت رو رد کرده بود. اما هر طور بود کاری با نصف حقوقی که حقم بود رو پیدا کردم. سکوت اسفندیار و این بغضش همه خونه رو غرق ماتم کرده بود. چمدونمو برداشتم و از اتاق خارج شدم. روی پله کنار حیاط نشسته بود. با دیدنم وحشت زده و با بغض بلند شد. چند قدم به سمتش رفتم و گفتم: کار که کردم کم کم پولی که بابت خونه دادی رو بهت پس میدم. اگه چاره داشتم همینم ازت نمیگرفتم. فقط سرش رو پایین انداخت. سویچ ماشینم رو از جیبش بیرون آورد و با بغض سمتم گرفت و با لحن پر از التماسی گفت: نه نگو، التماست میکنم. تل خندیدم و بدون گرفتن سویچ از کنارش رد شدم. یه لحظه از گوشه چشمم دیدم که دستش رو روی قلبش گذاشت و نشست. نگرانش شدم و وحشت زده برگشتم به سمتش. اما نمیدونم یه مرتبه سر و کله آزاد از کجا پیدا شد. هراسون سمتش رفت. زیر بغلش رو گرفت و گفت: آقا، دردت به سرم، چی شده؟ بعد با خشم منو نگاه کرد و گفت: مهریما خانم، ناراحت کاری هستی که در حق داداشت شده؟ خبر داری توی همین چند روز چه گندی زده؟ هنوز جمله‌اش کامل از دهنش خارج نشده بود که اسفندیار با تشر فریاد زد: آزاد! نگران و وحشت زده به سمت آزاد رفتم. آزاد با بغض اسفندیار رو نگاه میکرد و میگفت: آقا، بذار بگم با دست چکت که از گاو صندوق دزدیده و تحویل سالور داده چه؟ که سیلی اسفندیار باعث سکوتش شد. چمدون رو زمین گذاشتم و سمت اسفندیار که نفساش سخت شده بود رفتم و گفتم: فرامرز چه غلطی کرده اسفندیار؟ بریده گفت: هیچی، تموم شد رفته کارش. شما هرس اینو نخور دیگه.
اما من دیگه فهمیده بودم فرامرز دوباره یه اشتباه وحشتناک مرتکب شده که به زودی آتیشش دامن هممونو میگرفت. وقتی متوجه شدم که حاضر نمیشه هیچ توضیحی بده، با پاهایی که به زور اونا رو روی زمین میکشیدم به سمت در رفتم. اما همین که خواستم از در خارج بشم، لحظه آخر با چنان عجزی گفت: تو رو هر کی میپرستی بذار فقط برسونمت، بعدش گور به گور میشم. دیگه نتونستم بهش نه بگم. برای بدرقم هیچ کسی جز انسی خانم نیومد. صدای نفرینا و ناسزاهای جاننه رو از اتاقش میشنیدم. کنار در خروجی اسفندیار پشت سرم با نهایت غم و شرم ایستاده بود. انسی خانم جلو اومد. منم سمتش رفتم و در آغوشش کشیدم. دلم براش تنگ میشد. دلم برای همه این خونه و اهالیش تنگ میشد. اشکم چکید. و انسی خانم تو گوشم زمزمه کرد: بدون تو دووم نمیاره. ببخشش. یکم تنبیهش کن، بعد برگرد. دلم میخواست حداقل به اون اعتراف کنم. ناله کنم و بگم من هنوزم دیوانه‌وار دوستش دارم، اما خودمم نمیدونم قراره چه کاری کنم. وقتی سوار ماشینی که یه روزی اون برام خریده بود و چون هدیه اسفندیار بود به نظرم لوکس ترین ماشین دنیا بود شدیم، بغضم بیشتر شد. خودش پشت فرمون نشست و واسه اینکه بغضمو نبینه رومو برگردوندم. اما امان از زمانی که درو بست. درو که بست، عطر آغشته به دود سیگار دلچسبش به طور بیرحمانه‌ای توی فضای کوچیک ماشین پیچید، طوری که یه لحظه با همه وجود حس کردم باید همین حالا اونو در آغوش بکشم. اونقدر محکم که هیچ وقت نتونیم از هم جدا شیم. آه غلیظی کشید و ماشین رو به حرکت در آورد. با دلم سر لج افتادم. با دلی که اینطور دوباره بیتابی اونو میکنه. واسه همینم کمی که گذشت با خشم و بیرحمی گفتم: میخوام بدون تو، بدون استرس، بقیه زندگیمو بگذرونم. اگه یه گرم مردونگی توی این 120 کیلو هیکلت هست، نیا سراغم. خوشبختی من فقط تو ندیدن و نبودن توئه. اون چنان غمگین نگاهم کرد که از خودم تا سرحد مرگ متنفر شدم. با بغض سرشو تکون داد. با خنده‌ای عصبی و پر از طعنه گفتم: بار اول که بهت جواب رد دادم همینقدر معصومانه و منطقی پذیرفتی و بعد رفتی اون نقشه ها رو کشیدی. این بار اما اگه خدا هم از اون بالا بیاد پایین و وساطت کنه که باورت کنم، محال اسفندیار. پس زحمت نقشه تازه نکش. هزینه بیجا هم نکن. بابت دست چکت هم واقعا شرمندم، اما قول میدم میرم و ازش پسش میگیرم. با نگرانی سری بهم گفت: نه نمیخواد. رفتم بانک مسدودش کردم. شما خودتو درگیر نکن، واسط خوب نیست. با سرخند گفتم: باشه، نگران بچت نباش. قول میدم سالم به دنیا بیارمش و تحویلت بدم. بدون اینکه جوابی بده آروم سیستم صوتی ماشین رو روشن کرد و از میون ترانه هایی که یه روز با شوق و ذوق و وسواس هر دو نشسته بودیم و گلچین کرده بودیم و روی سیدی ریخته بودیم، مثل همیشه ما اینو انتخاب کرد. یادم میاد هر بار چقدر با آهنگایی که گوش میداد و همخونی میکرد شاد میشدم و انرژی میگرفتم. اما این بار فقط بغض گلومو چنگ انداخته بود. دستش رو که به شیشه تکیه داده بود رو جلوی دهنش گرفت و کمی روشو برگردوند. از دیدن این صحنه حس کردم یه چنگک بزرگ رو توی قلبم فرو میکنن و یه مرتبه چنان چنگک و پایین میکشن که قلبم شرح میشه. واسه همین ناخنم و محکم طوری کف دستم فرو کردم که حواسم متوجه درد کف دستم بشه. اما بیفایده بود و اشکام مثل سیل بی صدا روی صورتم به حرکت در اومده بود. ماه اسفندیار قصهش به سر رسیده بود. تو دلم زمزمه میکردم: مهری ماه، تو ماه رو از اسفندیار نگرفتی. تو اسفندیاری رو از ماه دریغ کرده بودی که اصلا ماه بودنش در گروه بودن اون بود. و من حالا خوب میدونم که بعد از این تنها دارایی من اشکای بی پایانمه. اشکایی که باید در فراق اسفندیار بریزم. و میدونم که تا آخر عمرم دلم در گروه عشقش میمونه. شونه هاش میلرزه و بی صدا گریه میکنه. منم همینطور بودم. منم حریف اشکام نشده بودم. داغی خونی رو که بر اثر فشار دادن ناخن کف دستم به وجود اومده بود رو کاملا حس میکردم و میدونستم اگه این کنارش بودن و دیدن اشکاش چند دقیقه دیگه طول بکشه، من دیگه نمیتونم سر به شونه نذاشتنش و به آغوش کشیدنش رو تاب بیارم. مقابل یه آپارتمان شمالی 5 طبقه توی بنبست خلوت ماشین رو متوقف کرد. به خونه اشاره کرد و گفت: کم و کسری داشتی بگو. عزت در بست در اختیارته. گفتم: اگه بچه تو شکمم نبود محال بود قبول کنم. به محض اینکه به دنیا بیاد و دستم بازتر بشه از اینجا میرم. 2 دستش رو روی صورتش کشید و چند لحظه عمیق نگام کرد. چقدر تکیده شده بود. از همین نیم ساعت پیشم حتی بیشتر. رو برگردوندم و قصد پیاده شدن داشتم که یه مرتبه دستم رو محکم گرفت. ترسیدم. جا خوردم.
دستمو نزدیک لبش برد و در حالی که اشکش میچکید روی دستم اونو بوسید و ملتمسانه گفت: تاج سرم، ما خانومم، خانومی کن، اینم قبول کن، خیال این نامرد راحت باشه. وقتی که از ماشین پیاده شد و سمت ابتدای کوچه رفت تازه متوجه منظورش شدم. میخواست که ماشینو هم قبول کنم. رفتنش رو تماشا کردم. شونه‌هاش به ستبری گذشته نبود. انگار کمرش هم کمی خم شده بود. اشک چشمام خیال داشتن آبی بشن پشت سرش به امید برگشتنش. ایستاد، برگشت و چند ثانیه با بغض نگام کرد و بعد با قدمای سریع چنان رفت که ظرف چند ثانیه از نظرم محو شد و من موندم با دنیایی بدون اون. دنیایی که میدونستم بدون اون قتلگاه منه. این قسمت از نوشته های دفتر مهریماه مرتضوی قلبمو به درد آورده. کامم زهر شده. دیگه طاقت خوندن ادامه‌شو نداشتم. باید یه کاری میکردم. واسه همینم امروز برای بار چندم سراغ خانواده مقتول فرامرز مرتضوی رفتم. این بار مادرش با جدیت تهدیدم کرد که اگه دوباره من یا وکیل اسفندیار صفاری برای گرفتن رضایت به اونجا بریم ازمون شکایت میکنه. نقشه‌ای که به کمک وکیل اسفندیار عملیش کرده بودم تقریبا جواب داده بود. انسانیت و مردونگی اسفندیار اجازه سکوت بیشتر رو به خطر انداختن خانواده وکیلشو نداده بود و با گفتن یه اسم و دادن یه نشونی از اون خواسته بود اونجا دنبال خانواده‌اش بگرده. اما من به زمان نیاز داشتم و باید هر طور شده بود خانواده مقتولو واسه به تعویق انداختن حکم اعدام راضی می‌کردم. الان 4 ماه تمومه که کوچکترین اثری از مهریماه مرتضوی و بچه‌ش نیست. و چون کسی واسه پیدا کردنش اقدام یا شکایتی نکرده بود نمیتونستم قانونی اقدام کنم و با بسته شدن پرونده به وسیله پذیرفتن قطع توسط اسفندیار صفاری و صادر شدن حکم اعدام عملاً من دستم در هر موردی بسته بود. امروز قبل از اینکه دوباره برای گرفتن رضایت برم به دیدن اثر رفتم و همین چند دقیقه کوتاه دیدنش و در آغوش کشیدن دخترم به من چنان قوتی بخشید که حس می‌کردم میتونم تا آخر دنیا پیاده بدوم. وقتی اثر جلو اومد و یقمو مرتب کرد و اونطور آروم و طولانی پرسید و گفت: محمدم، من میدونم تو از پسش برمیای. محال ممکنه من کم بیارم. دعای اصل بدرقه راه هم شد و خداوند یه نشونی مثل معجزه نشونم داد. وقتی منزل پدری مهریماه مرتضوی بودم یا آن پشت پنجره کوچیک اتاق خوابشون فرزندشو دیدم. من حافظم قویه و مطمئنم این بچه همون بچه‌ایه که قبلا دیده بودم. و با خودم شک کردم شاید مهریماه مرتضوی هم توی خونه پدریش باشه و خودشو مخفی کرده باشه. اما اقدام عجولانه انجام ندادم و از دستیار قابل اعتمادم خواستم چند روزی مقابل خونه اونا پنهونی حواسش به رفت و آمده باشه. حالا وقت اون رسیده بود که سراغ این اسم و نشونی که تازه اسفندیار صفاری به وکیلش داده بود برم. قطعا این شخص همون کسیه که اسفندیار صفاری به خاطر اون یا ترس از تهدید اون قتل رو به گردن گرفته. قاتل اصلی، کسی که اعدام اسفندیار به نفعش تموم میشه. اسمی که به وکیلش داده بود عجیب بود، مثل اسمای دیگه‌ای که توی این پرونده میدیدم. اسی پپسی. فقط همین اسم و یه نشونی توی منطقه سطح بالای تهران. نباید بیگدار با آب میزدم و این تنها سرنخ رو هم از دست میدادم. بعد از 3 روز بالاخره موفق شدم اطلاعاتی در مورد این آدم به دست بیارم. اسماعیل گنجی، ملقب به اسی پپسی. تو پرونده‌اش چندین فقره دستگیری برای خرده فروشی مواد به چشم می‌خورد. اما نکته عجیب این ماجرا این بود که یه خلافکار مواد فروش خرده پا، اون هم با سابقه اعتیاد و بدهی مالی، حالا چطور صاحب چنین آپارتمان و ماشین لوکسی شده بود؟ چرا اسفندیار باید سریع اسم اونو به وکیلش میداد و میگفت قطعاً دزدیدن و تهدید کردن خانواده وکیلش کار اونه؟ هر چقدر بیشتر تحقیق میکنم و جلو میرم، بیشتر احساس میکنم فقط درجا زدم و به نتیجه‌ای نمیرسم. صبحانی دستیار قابل اعتمادم که تماس گرفت، میدونستم میخواد غر بزنه و اجازه بخواد این مأموریت رو تموم کنم و از کشیک دادن در خونه پدر مهریماه مرتضوی خسته شده. کلافه جواب دادم: بگو صبحانی. صداش یه هیجان تازه داشت. قربان، فکر کنم یه چیز به درد بخور پیدا کردم. هیجانش به منم منتقل شد و گفتم: چی شده؟ سریع بگو. کمی تعلل کرد و گفت: ریز مکالمات تلفن‌های خونه‌شون رو گرفتم. یکی خوردم و گفتم: چیکار کردی تو؟ بدون حکم. قربان، اصلا نگران نباشید. کسی راپورتمون رو به رئیس نمیده. خواهش میکنم اجازه بدین عرض کنم خدمتتون. یه شماره مشکوک پیدا کردم که در روز با خط تلفنشون چند بار باهاش تماس گرفته شده. پیگیری کردم. شماره یه خانم است. اعظم حق‌سیرت. به همین اسم هم مادر مهریماه مرتضوی چند باری پول واریز کرده. چی صبحانی؟ حساباشون هم رفتی کنترل کردی؟ وای صبحانی،
وای از دست تو صبحانی. مطمئن باش سرهنگراد منو از پا آویزون میکنه. اینا رو به اون گفتم، اما خبرش اونقدر واسم مهمه که بخوام بقیه ماجرا رو بدونم. پیگیری کردم. آدرس تلفن ثابتی به نام اعظم حق‌سیرت ثبت شده خارج از تهرانه و تنها اطلاعاتی که از این زن پیدا میکنم ایناست که به علت ابتلا به اعتیاد توی کمپ اجباری ترک اعتیاد 6 ماه حبس بوده. اسمای تازه، آدمای جدید، قصه های بی سر و ته. چرا یه جا این قصه ها به هم نمیرسه؟ همراه صبحانی به آدرسی که از طریق تلفن اعظم حق‌سیرت پیدا کردیم رفتیم. آدرس توی یکی از روستاهای ملارده، توی منطقه برهوت کنار یه کارخونه متروکه. جای عجیبیه، شبیه زندان قدیمی. در بزرگ آهنی با یه پنجره کوچیک که روی در تعبیه شده. خدای من، اینجا کجاست؟ روی کاغذ سفیدی با بدخطی تموم نوشته شده روز ملاقات فقط دوشنبه ها 2 تا 4 و کنار زنگ چسبونده شده. زنگو چند بار فشردم. چند دقیقه بعد صدای یه زن پیچید که با لحن مردونه از پشت در فریاد میزد. کیه؟ آروم گفتم. میشه در رو باز کنید؟ با لحن زشتی ادامه داد. نه نمیشه. گفتم کی هستی؟ بنال. کلافه گفتم. میخوام خانم حق‌سیرت رو ببینم. حق‌سیرت کدوم خریگه؟ اشتباه اومدی. صبحانی نزدیک در رفت و گفت. اعظم حق‌سیرت، اینجا مگه مال ایشون نیست؟ کمی فکر کرد و بعد گفت. آهان، با مامان کار داری. نیستش. زنگ بزن به تلفنش. ما اجازه نداریم در رو کسی باز کنی. در مونده به صبحانی نگاه کردم. حالمو که دید دست تو جیبش برد و چند تراول بیرون آورد و از زیر در به داخل هل داد و گفت. باشه باز نکن. فقط یه دقیقه بیا این پنجره رو حداقل باز کن. چند ثانیه طول کشید تا پنجره باز شد. اولین صحنه دیدار با این زن موزرد وحشتناک فریاد سالهای اعتیادش بود. با دندونای چرکش خندید و گفت. چیه؟ دوست دخترت اینجاست؟ ببین ساعت ملاقاتو. چشماتو باز کن. زده 2 شنبه. امروز چند شنبه است؟ 3 شنبه. یعنی باید بری هفته بعد بیای. دردسرم واسه ما درست نکن. مسئولیت داریم. سگای ولگرد و گرسنه اطراف ساختمون مدام زوزه میکشیدن. جلو رفتم و جای صبحانی خودم جواب زنو دادم. کارت شناساییم رو مقابلش گرفتم و گفتم. پلیسم. باز کن این درو. چه غلطی میکنید اینجا؟ وحشت زده عقب رفت و با ترس گفت. ما مجوز داریم. به خدا آقا سی قانونی زده اینجا رو. کار بدی نمی‌کنیم. کمک به خلق الله واسه ترک زهرماری و ما مجبور شدیم دست خالی از اونجا برگردیم. اما بالاخره 5 روز تلاش و تحقیق من و صبحانی یه نتیجه قابل قبول در پی داشت. طوری که خستگی به تنمون نمونه. در حالی که لپتاپش رو می‌بست، بلند شد و سمت آشپزخونه رفت و پرسید. قربان، چای بریزم؟ پشت گردنم رو که از شدت خستگی خشک شده بود کمی ماساژ دادم و گفتم. ممنون میشم صبحانی. استکانا رو میدونی که کجاست؟ با لبخند گفت. بله قربان. 5 روزه لنگر انداختیم خونتون، دیگه از خودتون بهتر میدونیم چی کجاست. بعدم سری چرخوند و گفت. قربان، بهتون گفتم خونتون یه انرژی مثبت فوق‌العاده داره. چقدر خوب شد خونه سازمانی رو پس دادید. والا ما که اونجا حس و حالمون شبیه زندانیاست. حسشو درک میکردم. اصلا همیشه مخالف زندگی توی خونه‌های شهرکی و سازمانی بود. این خونه بهشت بود. بهار بود. اما بی اصل هیچ لطف و صفایی نداشت. رابطم این مدت با اصل از همیشه پیچیده‌تر و عجیب‌تر شده بود. دلتنگ می‌شدیم. حرف همو بهتر می‌فهمیدیم. عشق توی نگاهمون موج می‌زد و حرم قلب همدیگر رو به وضوح حس می‌کردیم. اما انگار هر دو می‌ترسیدیم. از یکی شدن، از زیر سقف رفتن، از وسط کشیده شدن پای خانواده‌ها و از اسم روی رابطه گذاشتن و از غل و زنجیر کردن عشق هراس داشتیم. هر دو تشنه آغوش هم بودیم و بی‌تاب بوسه. اما از دور فقط همدیگر رو نگاه می‌کردیم. و من مطمئن بودم همزمان فکر می‌کنیم آیا هماغوشی پایان آرامش نیست؟ چای صبحانی سرد بود، اما اعتراضی نکردم. خودشم انگار اصلا متوجه نشده بود. شایدم اونقدر هیجانش زیاد بود که اجازه نمیداد به چیز دیگه‌ای فکر کنه. در حال مرور نتایج روی کاغذ مقابلش مشغول نوشتن شد و گفت: خب قربان، پس اعظم حق‌سیرت 61 ساله، در عین حال که مادر مجتبی لطفعلی زاده سالور خودمونه، صیغه اون یارو اسی پپسی هم هست. اون خونه ملارد و 3 تا خونه عین همونم مرکز ترک اعتیاد زنون است که خصوصیه و جواز درست و حسابی هم نداره و جایی در واقع ثبت نشده و این خودش خیلی عجیبه که احتمالاً به خاطر وصل بودن سالو رو داشتن رانت بالاشه. پس احتمال 100%
این پیشرفت چشمگیر اسی هم به خاطر همین اعظم خانم یا به قول زیردستاش مامانه. این که اسفندیار مطمئنه دزدیدن خانواده وکیلش و تهدید وکیلش کار اسی پپسیه، یعنی مطمئنه دستور از سالار رسیده. خب حالا چند تا سوال این وسط هست. چرا اسفندیار صفاری قتل و گردن گرفته؟ چی در خطر بوده؟ سالار با چه تهدیدی موفق به این کار شده؟ علت تماس مادر مهریماه مرتضوی با شماره کمپ که به نام اعظم چیه؟ اعظم واقعا به مایه 800,000 تومان احتیاج داره که مادر مهریماه واسش واریز میکنه؟ این خیلی خیلی مشکوکه قربان. کلافه دستی روی صورتم کشیدم و گفتم از نظر من سوال مهم الان فقط اینه: مهریماه مرتضوی کجاست؟ کجاست که بچهش پیشش نیست؟ ببینم صبحانی، تو مطمئنی توی اون خونه نیست؟ صبحانی گفت قربان تقریبا 90% مطمئنم. بلند شدم و در حال برداشتن کت و سویچم گفتم پاشو صبحانی، باید یه کاری کنیم بفهمیم توی اون کمپ خراب شده چه خبره. با چشمای گرد شده گفت قربان اما کم زنون است، ما هم که مجوز تفتیش نداریم. به نظر من گزارش تخلف بدیم کمپو پلم کنن، اون وقت میتونیم. وسط حرفش عصبی پریدم و گفتم اون وقت با دستای خودمون همه رد و نشونی‌ها رو نابود میکنیم. بعد از گفتن این جمله رفتم سمت در، اما در رو که باز کردم با دیدن عسل در حالی که یه قابلمه به دست داشت و با لبخند پشت در ایستاده بود، انگار تموم وجودم درگیر یه آرامش غیر قابل وصف شد. مثل همیشه حواسش به همه چیز بود. خوب میدونست من وقتی واسه یه پرونده خودم رو توی خونه حبس میکنم یا غذا خوردن رو فراموش میکنم یا فقط فست فود سفارش میدم. نگاه صبحانی یه طور سنگین و خاصی شد. خوب میفهمیدم که توی سرش چی میگذره. در جریان جدایی من و عسل و ازدواج مجددم بود و حالا حسابی گیج و منگ شده بود. با عادت همیشه‌ام برای سبک شدن افکارم شروع کردم از روال پرونده برای عسل گفتن. اونم با صبر و حوصله همه چیزو گوش داد و در آخر پرسید یه سوال داشتم. ببینم اگه خانواده ها بخوان بچه‌شونو که دچار اعتیاده رو توی این کمپا بستری کنن مدرک خاصی لازمه؟ بدون فکر گفتم اگه کم مجوزدار و درست و حسابی باشه قطعاً. اما بقیه فقط تنها چیزی که میخوان و میشناسن پوله و این که یکی از اعضای خانواده اصلی مریض باید واسه بستری شدنش اقدام کنه. چشماشو تنگ کرد و گفت یعنی من اگه معتادم نباشم بعد مامانم ادعا کنه معتادم و منو واسه بستری ببره و هزینم رو هم بده بستریم میکنن؟ حتی اگه خودم ناراضی باشم؟ سوالاتش چراغی توی ذهنم روشن کرد. همزمان لبخندی زد و گفت وایسا آقا پلیسه، اول باید مطمئن شیم. صبحانی با هیجان پرسید چطوری؟ عسل با لبخند بلند شد و گفت